بسم الله الرحمن الرحیم. شب خیز که عاشقان به شب راز کنند. شب خیز که عاشقان به شب راز کنند، گرد در و بام دوست پرواز کنند. هر جا که دری بود به شب در بندند. هر جا که دری بود به شب در بندند، الا در دوست را که شب باز کنند. راز و نیاز به درگاه چاره‌ساز و مناجات با قاضی الحاجات، خاصه در دل شب و به هنگام سحرگاهان، مخصوص عشاق دلباخته و دلباختگان جگر سوخته است که عاشق جمال ابدی هستند و دلباخته ذات لایزال سرمدی. به هنگام راز با عجز و نیاز، زنگار دل را با آب دیده می شویند و چون پیر انصار با خدای خود می گویند: ای قادری که خدایی را سزایی، و ای احدی که در ذات و صفات بی همتایی، به عزت و جلال خود و به عظمت و جمال خود که جان ما را صفای خود ده و دل ما را هوای خود ده و چشم ما را ضیای خود ده و ما را از روی رحمت آن ده که آن به. یا رب، یا رب، دل ما را تو به رحمت جان ده، درد همه را به صابری درمان ده. این بنده چه داند که چه می باید خواست؟ این بنده نداند که چه می باید خواست. داننده تویی، هر آنچه خواهی آن ده. الهی، به حق محمد مصطفی، بزرگترین برگزیده تو که مقامات او را غایت نیست و درجات او را نهایت نیست، از آن خلعت که پیر هرات را پوشانیدی ما را هم پاره بپوشانی، و از آن شربت که خواجه انصار را نوشانیدی ما را نیز جرعه بنوشانی. یا رب، یا رب، ز دو کون بی نیازم گردان، از افسر فقر سرفرازم گردان. در راه طلب تو محرم رازم کن، در راه طلب تو محرم رازم کن. راهی که نه سوی توست بازم گردان. الهی، الهی، یکتای بی همتایی، قیوم توانایی، بر همه چیز بینایی، در همه حال دانایی، از عیب مصفایی، از شرک مبرایی، اصل هر دوایی، داروی دلهایی، شهنشاه و فرمان روایی، معزز به تاج کبریایی، به تو رسد ملک خدایی. الهی، نام تو ما را جواز، مهر تو ما را جهاز، شناخت تو ما را امان، لطف تو ما را عیان. الهی،
الهی ضعیفان را پناهی، قاصدان را بر سر راهی، مومنان را گواهی. چه عزیز است آن کس که تو خواهی. الهی ای خالق بی مدد و ای واحد بی عدد، ای اول بی بدایت و ای آخر بی نهایت، ای ظاهر بی صورت و ای باطن بی سیرت، ای حی بی ذلت، ای معطی بی فکرت و ای بخشنده بی منت، ای داننده رازها، ای شنونده آوازها، ای بیننده نمازها، ای پذیرنده نیازها، ای شناسنده نامها، ای رساننده گامها، ای مبرا از عوایق، ای مطلع بر حقایق، ای مهربان بر خلایق. عذرهای ما را بپذیر که تو غنی و ما فقیر، و بر عیبهای ما مگیر که تو قوی و ما حقیر. از بنده خطا آید و ذلت، و از تو عطا آید و رحمت. الهی ای کامگاری که دل دوستان در کنف توحید توست، و ای کارگزاری که جان بندگان در صدف تقدیر توست. ای قهاری که کس را به تو حیلت نیست، ای جباری که گردن کشان را با تو روی مقاومت نیست. ای حکیمی که روندگان تو را از بلای تو گریز نیست. ای کریمی که بندگان را غیر از تو دستاویز نیست. نگاه دار تا پریشان نشویم، و در راه آر تا سرگردان نشویم. الهی در جلال رحمانی، در کمال سبحانی، نه محتاج زمانی و نه آرزومند مکانی، نه کس به تو ماند و نه به کسی مانی. پیداست که در میان جانی، بلکه جان زنده به چیزی است که تو آنی. الهی کجا باز یابم آن روز که تو ما را بودی و من نبودم، تا باز به آن روز رسم میان آتش و دودم. اگر به دو گیتی آن روز یابم پرسودم، ور بود خود را یابم به نبود خود خشنودم. الهی از آن چه نخواستی چه آید، و آن را که نخواندی کی آید؟ ناکشته را از آب چیست و ناخوانده را جواب چیست؟ تلخ را چه سود اگرش آب خوش در جوار است، و خار را چه حاصل از آن که بوی گل در کنار است؟ الهی هر که تو را شناخت و علم مهر تو افراخت، هرچه غیر از تو بود بینداخت. آن کس که تو را شناخت جان را چه کند؟ آن کس که تو را شناخت جان را چه کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چه کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند؟ الهی هر که تو را شناسد کار او باریک، و هر که تو را نشناسد راه او تاریک. تو را شناختن از تو رستن است، و به تو پیوستن از خود گذشتن است.
الهی بر من آراستی خریدم و از هر دو جهان دوستی حضرت تو گزیدم. الهی اگر طاعت بسی ندارم، در هر دو جهان جز تو کسی ندارم. الهی تا به تو آشنا شدم، از خلق جدا شدم و در هر دو جهان شیدا شدم، نهان بودم و پیدا شدم. الهی از بنده با حکم ازل چه براید و بر آن چه ندارد چه باید؟ کوشش بنده چیست؟ کار خاص تو دارد، به جهد خویش نجات خویش کی تواند؟ الهی تو دوستان را به دشمنان می نمایی، درویشان را غم و اندوه دهی، بیمار کنی و خود بیمارستان کنی، درمانده کنی و خود درمان کنی، از خاک آدم کنی و با وی چندان احسان کنی، سعادتش بر سر دیوان کنی و به فردوس او را مهمان کنی، مجلسش روضه رضوان کنی، ناخوردن گندم با وی پیمان کنی و خوردن آن در علم غیب پنهان کنی، آنگه او را زندان کنی و سالها گریان کنی. جباری تو کار جباران کنی، خداوندی تو کار خداوندان کنی، تو عتاب و جنگ همه با دوستان کنی. الهی از پیش خطر و از پس راهم نیست، دستم گیر که جز تو پناهم نیست. الهی دستم گیر که دستاویز ندارم و عذرم بپذیر که پای گریز ندارم. الهی خود را از همه به تو وابستم، اگر بداری تو را پرستم و اگر نداری خود پرستم. الهی کار آن دارد که با تو کاری دارد، یار آن دارد که چون تو یاری دارد، او که در هر دو جهان تو را دارد هرگز کی تو را بگذارد. الهی در سر گریستنی دارم دراز، ندانم از حسرت گریم یا از ناز، گریستن از حسرت بهر یتیم و گریستن شمع بهر ناز، از ناز گریستن چون بود این قصه است دراز. الهی یک چند به یاد تو نازیدم، اینم بس است که صحبت تو ارزیدم. الهی نه جز از یاد تو دل است، نه جز از یافت تو جان، پس بی دل و بی جان کی توان؟ الهی یاد تو در میان دل و زبان است و مهر تو میان سر و جان. الهی شاد بدانیم که اول تو بودی و ما نبودیم، کار تو در گرفتی و ما نگرفتیم، قسمت خود نهادی و رسول خود فرستادی. الهی هرچه بی طلب به ما دادی، به سزاواری ما تباه مکن، و هرچه به جای ناکردی، از نیکی به عیب ما از ما بریده مکن، و هرچه سزای ما ساختی به ناسزایی ما جدا مکن. الهی آنچه ما خود کشتیم به بر میار، و آنچه تو ما را کشتی آفت ما از آن باز دار.
الهی از نزدیک نشانت می دهند و برتر از آنی و دورت پندارند نزدیکتر از جانی. موجود نفسهای جوانمردانی، حاضر دلهای ذاکرانی. ملکا تو آنی که خود گفتی و چنان که گفتی آنی. الهی در این درگاه همه ما نیازمند روزی باشیم که قطره از شراب محبت بر دل ما ریزی تا که ما را بر آب و آتش برهم آمیزی. الهی دیگران مست شرابند و من مست ساقی. مستی ایشان فانی است و از من باقی. مستی تو هم از جرعه و جام آزادم. مستی تو هم از جرعه و جام آزادم. مرغ تو هم از دانه و دام آزادم. مقصود من از کعبه و بتخانه تویی. مقصود من از کعبه و بتخانه تویی، ورنه من از این هر دو مقام آزادم. ورنه من از این هر دو مقام آزادم. الهی روزگاری تو را می جستم خود را می یافتم، اکنون خود را می جویم و تو را می یابم. الهی گهی به خود نگرم گویم از من زارتر کیست، گهی به تو نگرم گویم از من بزرگوارتر کیست. الهی ای سزای کرم، ای نوازنده عالم، نه با وصل تو اندوست و نه با یاد تو غم. الهی ادای شکر تو را هیچ زبان نیست و دریای فضل تو را هیچ کران نیست و سر حقیقت تو بر هیچ کس عیان نیست. هدایت کن بر ما رهی که بهتر از آن نیست. یا رب ز ره راست نشانی خواهم، از باده آب و خاک جانی خواهم. از نعمت خود چو بهره‌مندم کردی، از نعمت خود چو بهره‌مندم کردی، در شکر گزاریت زبانی خواهم. الهی ما از غافلانیم نه از کافرانیم، نگاه دار تا پریشان نشویم و در راه آر تا سرگردان نشویم. الهی این همه نوازش از تو بهره ماست که در هر نفس چندین سوز و نور غایت تو پیداست. چون تو مولای کراست و چون تو دوست کجاست. الهی خود کردم و خود خریدم، آتش بر خود افروزانیدم. از دوستی آواز دادم، دل و جان را فراناز دادم. اکنون که در غرقابم دستم گیر که گرم افتادم. هر روز من از روز پسین یاد کنم، هر روز من از روز پسین یاد کنم. بر درد گناه هزار فریاد کنم. از ترس گناه خود شوم غمگین باز، از رحمت او خاطر خود شاد کنم. الهی کار آن کس کند که تواند، عطا آن کس بخشد که دارد. پس بنده چه تواند
و چه دارد؟ الهی تو دوختی من در پوشیدم و آنچه در جام ریختی نوشیدم، هیچ نیاید از آنچه کوشیدم. الهی چون تو توانای کرا توان است، در ثنای تو کرا زبان است و به مهر تو کرا سر و جان است. الهی به شناخت تو زندگانیم، به نصرت تو شادانیم، به کرامت تو نازانیم و به عزت تو عزیزانیم. الهی ما به تو زنده ایم، هرگز کی میریم. ما که به تو شادمانیم، کی اندوهگین شویم. ما که به تو نازانیم، چون بی تو به سر آریم. ما که بی تو عزیزیم، هرگز چون ذلیل شویم. الهی چه غم دارد که تو را دارد و کرا شاید که تو را نستاید. آزاد آن نفس که به یاد تو بازان و آباد آن دل که به مهر تو نازان و شاد آن کس که با تو در پیمان است. ما را سر و سودای کسی دیگر نیست. ما را سر و سودای کسی دیگر نیست. در عشق تو پروای کسی دیگر نیست. جز تو دگری جای نگیرد در دل. جز تو دگری جای نگیرد در دل. دل جای تو شد، جای کسی دیگر نیست. الهی همگان در فراق می سوزند و دوستدار در دیدار. چون دوست دیده ور گشت، دوستدار را با شکیبایی چه کار؟ الهی با بهشت چه سازم و با حور چه بازم؟ مرا دیده ده که از هر نظری بهشتی سازم. الهی گل بهشت در چشم عارفان خار است و جوینده تو را با بهشت چه کار است؟ الهی اگر بهشت چشم و چراغ است، بی دیدار تو درد و داغ است. الهی بهشت بی دیدار تو زندان است و زندانی به زندان بردن نکار کریمان است. الهی اگر به دوزخ فرستی دعوادار نیستم و اگر به بهشت فرمایی بی جمال تو خریدار نیستم. مطلوب ما برآر که جز وصال تو طلبکار نیستم. روز محشر عاشقان را با قیامت کار نیست. روز محشر عاشقان را با قیامت کار نیست. کار عاشق جز تماشای وصال یار نیست. از سر کویش اگر سوی بهشتم می برند، از سر کویش اگر سوی بهشتم می برند، پای ننهم که در آنجا وعده دیدار نیست. از سر کویش اگر سوی بهشتم می برند، پای ننهم که در آنجا وعده دیدار نیست.
الهی الهی تو ما را جاهل خواندی، از جاهل جز خطا چه آید؟ تو ما را ضعیف خواندی، از ضعیف جز خبط چه آید؟ الهی تو ما را برگرفتی و کسی نگفت که بردار، اکنون که برگرفتی و مگذار و در سایه لطف و عنایت خود میدار. الهی یک دل پر درد دارم و یک جان پر زجر. خداوندا این بیچاره را چه تدبیر؟ بار خدایا درماندم نه از تو، لکن درماندم در تو. اگر غایب باشم گویی کجایی، و چون به درگاه آیم در را نگشایی. الهی هر کس را آتش در دل است، الهی هر کس را آتش در دل است و این بیچاره آتش بر جان. از آن است که هر کس را سر و سامانی است و این درویش را نه سر و نه سامان. الهی دلی ده که شوق طاعت افزون کند و توفیق طاعتی ده که به بهشت رهنمون کند. الهی دلی ده که در کار تو جان بازیم و جانی ده که کار آن جهان بسازیم. الهی نفسی ده که حلقه بندگی تو گوش کند و جانی ده که زهر حکمت تو نوش کند. الهی دانایی ده که در راه نیفتیم و بینایی ده که در چاه نیفتیم. الهی در دل ما جز تخم محبت مکار و بر این جانها جز الطاف و مرحمت مدار و بر این کشتها جز باران رحمت مبار. الهی تو بر رحمت خود و من بر حاجت خیش، تو توانگری و من درویش.